با سلام به بینندگان و شنوندگان عزیز، ما طی 40 سال با یه حکومتی در ایران سرکار داریم که فقط با فشار سرکوب میخواد به حکومت خودش ادامه بده و دائما با دستگیری و به زندان انداختن مردم فکر میکنه که میتونه بیشتر دووم بیاره. اخیراً فردی دوتابیتی به نام ناهید تقوی در ایران دستگیر و زندانی شد. این فرد مریض، سن بالایی داره. در همین ارتباط ما گفتگویی داریم با خانم مریم کلارن، دختر ایشون. سلام خانم کلارن. سلام، ممنون برای دعوت شما. خواهش میکنم. خانم کلارن، آخرین باری که تونستین با مامان صحبت کنین، خودتون یا نزدیکانتون، کی بوده و چه چیزی رو مامان مطرح کرده؟ من خودم الان 91 روز با مادرم صحبت نکردم. مامان من 90 روز پیش بازداشت شد و من ازش هیچ خبری ندارم. مامانم از موقعی که بازداشت شده هر از گاهی به برادرش در ایران، یعنی به داییم، زنگ میزنه و خبر حالشو میده، که اولین زنگو 12 روز بعد از بازداشتش داد. بعد 35 روز طولانی هیچ خبری از مامانم نشد و الان یه چیزی حدود 4-5 هفته است که یه هفته 10 روز به برادرش زنگ میزنه و فقط میتونه خبر حالشو بده. یعنی ما پیش از این چیزی نمیدونیم. یعنی بهتون نمیگه که در ارتباط با چه چیزی دستگیر شده، چه اتفاقی براش افتاده، فقط از وضعیت جسمی شما اطلاع دارین در واقع؟ بله، ما نمیدونیم چه اتهامی به مامانم گفته شده، به چه دلیلی دستگیر شده و چی شده. کاملا تو تاریکی هستیم. ببینیم، مامان دو تابعیتی بوده، درسته؟ آیا دولت آلمان اقدامی برای اینکه کسب خبر کنه از این که ببینه که به چه اتهامی اینا رو دستگیر کردن، یا اینکه حرکتی در جهت آزادی مامان از زندان انجام داده، یا خبری به دست آورده در جریان هست؟ چه دولت آلمان در جریان هست. من درست روزی که فهمیدم مامانم بازداشت شده با دولت آلمان تماس گرفتم و با سفارت آلمان در تهران و به این ناخبر دادم که ناهید تقوی بازداشت شده و در زندان اوین در سلول انفرادی هستش و ازشون خواستم که تلاش بکنن اولا بفهمن واسه چی مامانم بازداشت شده، حالش چطوره، و پیش از این آزادی مامانم و برای آزادی مامانم بیانیه بدن. و دولت آلمان با من هر هفته در تماس هست، صحبت میکنیم و به من میگه که تلاشاشو میکنه و داره سعی میکنه با کسانی تو ایران صحبت کنه که اونا مسئول هستن، اما چون دولت ایران دو تابعیتی رو قبول نداره و تابعیتی دوم مادرم و آلمانیش رو قبول نداره، به عنوان یه شهروند ایرانی میبینش و تا امروز دولت آلمان دسترسی به مادرم نداشته. آیا مامان مادرتون اونجا از وکیل برخورداره؟ وکیل داره که شما بتونین از وضعیتش مطلع بشین که چه اتفاقی براش افتاده؟ وکیل انتخاب کردن براش؟ ما برای مادرم یه وکیل انتخاب کردیم و البته متاسفانه تا امروز وکیلی که ما انتخاب کردیم دسترسی به پرونده مادرم نداره، چون مادرم هنوز تو مرحله بازجویی هستش و پرونده به دادگاه ندادن و تا وقتی که به دادگاه ندن پرونده رو وکیل ما نمیتونه دسترسی داشته باشه و این نشون میده که قوه قضایی جمهوری اسلامی به یه نوعی کار میکنه که منی که تو آلمان بزرگ شدم و قانون و حق و حقوق آلمان رو عادت دارم، برای من خیلی غیر قابل فهم و تحمله، چون که من نمیتونم
بفهمم که چطور میشه آدم یه نفر رو بازداشت بکنه به کسی هم خبر نده. یعنی ما اگر خودمون نمیفهمیدیم از مامانم خبری نیست، تلفن رو جواب نمیده و داییام نمیرفتن به خونه مامانم در تهران و اونجا میدیدن خونه به هم ریخته است و همسایه ها گفتن اینو بردن، یعنی حتی به ما نمیگفتن که ما ناهید تقوی رو گرفتیم. یعنی یکی بازداشت میشه، میبرنش به زندان اوین، به کسی هم خبر نمیدن، اونجا میندازنش تو سلول انفرادی، بازجویی، شکنجه و اعتراف میخوان بگیرن چی میخوان. من همچین قوه قضایی و راستشو بخواین نه جدی میتونم بگیرم نه به رسمیت میشناسم، چون که اگر حق و حقوق اینجا بود و حقوق بشر معنی داشت و حقوق مدنی برای زندانیان سیاسی بود، خب بدین به یه وکیل، بذارین وکیل ببینه. اما 90 روز ما تو تاریکی هستیم. آیا مامانتون قبلا سابقه فعالیت سیاسی داشته؟ پرونده چیزی داشته از قبل یا نه اولین بارش بوده که دستگیر شده؟ این اولین بار بود که مامانم دستگیر شده. من مامانم سالها بود به ایران می اومد و می رفت. من در آلمان بودم، مامانم سفر می کرد به ایران، مامان باباش تا موقعی که زنده بودن می رفت پیش اونا، می رفت پیش خواهر برادراش، بر می گشت آلمان پیش خانواده من. یعنی اصلا هیچ وقت هیچ مسئله ای نداشت، یعنی من هیچ وقت هیچ نگرانی نداشتم که چرا مامان داره میره ایران، و دوست داشتم بره ایران، مردم ایرانو دوست داره، بالاخره کشورشه و حقشه که بره به کشورش، و هیچ وقت مسئله ای نداشت. انتظارتون از مردم چیه در با آزادی مامان؟ چه انتظاری داری؟ چه فکر میکنی؟ ببینین همون جوری که الان اشاره کردم، از لحاظ حقوقی ما به جایی فعلا که نمیتونیم برسیم، چون که هیچ حقوقی نمیدن به مادر من. اما من مطمئنم که من میتونم دفاع کنم از مامانم، با رسانه ها صحبت کنم، خبر رسانی بکنم و بگم که اطلاع رسانی بکنم و بگم که همچین چیزی داره در ایران پیش میره، و نه فقط برای مامانم. یعنی آدم اگر یکم عمیق‌تر این جریان رو شروع کنه مطالعه کردن، که من راستشو بخواین تا 90 روز پیش این کارو نمی‌کردم، چون که هیچ وقت مسئله خودم نمی‌دونستم. اما موقعی که آدم شروع می‌کنه می‌بینه که این چیزا هر روز برای مردم تو ایران پیش میاد. نسرین ستوده رو خب چرا گرفتن؟ یه وکیل حقوق بشر 33 سال بهش حکم دادن و شلاق. یعنی دلیلی اصلا نداره. و اینم یه اسمیه که معروف شده. الان من مطمئنم یه عالمه اسم هست که ما نمیشناسیم، که در سلولای زندان اوین و سلولای زندانای دیگه هستن و نه وکلا دارن نه خانواده‌ای دارن که بره دنبالشون. و تا وقتی که من این صدا رو دارم دفاع میکنم از مادرم و از بقیه زندانیای سیاسی. ممنون خانم کلارن. اگه خودتون مطلبی دارین که میخواییم بازگو کنین در ارتباط با مامان، ما بگوشیم. من سوال دیگه ای ندارم. من از مردم ایران خواهش میکنم صداهای ما رو بشنوید و آگاه باشین، و همین جور از ایرانیای در خارج حمایت کنین، نه فقط از ناهید تقوی، حمایت کنین از همه زندانیای سیاسی که صدا ندارن، بذارین صدای اونا ما باشیم. دستتون درد نکنه. ممنون. پس امیدوارم که هرچه سریعتر آزادی، شاهد آزادی مامان و تمام زندانیان باشیم. مرسی.